الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات بسیار خوبی را آرزو میکنم و پیشاپیش روز عید قربان رو به همه شما تبریک میگم. امید که تونسته باشید روزهای گذشته رو در این 10 روز رو، دهه ذوالحجه رو غنیمت شمرده باشید. دهه ذوالحجه یکی از بهترین ایام دنیا هست که حتما شما این رو پیشاپیش در برنامه‌های دیگه شنیدید یا از رسانه‌های مختلف این رو شنیدید و میدونید. دهه ذوالحجه همونطوری که پیامبر علیه السلام فرمودند عمل صالح در این 10 روز از عمل صالح در هر روز دیگری در سال اجرش فراوانتر هست و نزد خداوند محبوب تره. خداوند عمل صالح رو در این 10 روز دوست داره که روز عید هم یکی از اون روزها هست. یکی از اون روزهای بسیار مشهود و معروفی هست که ما میدونیم که جزو نعمتهای بزرگی است که خداوند به ما بخشیده است. رسول الله علیه السلام وقتی که به مدینه آمدن دیدن در اهل مدینه روزی رو دارن عید میکنن، روز نوروز رو داشتن عید میکردند و پیامبر علیه السلام پرسید این چه روزی است؟ گفتن این روزی است که اون رو در دیانت خودشون دارن به عنوان عید قرار دادند و پیامبر علیه السلام فرمودند خداوند بهتر از این رو به ما داده است. 2 تا عید رو به ما داده، یکی عید رمضان، دیگر عید قربان هست. عید قربان روز بسیار مبارکی است یا در احادیث به اسم یوم النحر نامیده شده است. می‌فرماید که بهترین روز در دنیا بعد از عرفه روز نحر هست. بعضی از روایات گفتند روز نحر افضلتر از روز عرفه هم هست، به این علت که بعد از انجام دادن عبادت حج هست که به انجام رسیده. روز قبل رو حجاج در صحرای عرفات بودند، سپس شب هنگام به مزدلفه اومدند، در مزدلفه مبیت کردند و ماندند و کار خاصی نبود. خوابیدن در جایی که به اسم مزدلفه هست عبادته و نماز مغرب و عشا رو خوندن، در اونجا مبیت میکنن. فردای اون روز که روز 10 هست، بعد از اینکه نماز فجر رو خوندن از مزدلفه خارج میشن به طرف منی و حرکت میکنن. در این روز کاری که انجام میدن رمی جمره عقبه هست، یعنی سنگ زدن به اون ستون که به عنوان جمره عقبه شناخته شده است، یعنی بزرگترین ستونی که در اونجا وجود داره. در اونجا رمی میکنن، 7 سنگ ریزه رو بر اون ستون میزنند و به همراه هر کدوم از اون سنگ ریزه هایی که میزنند الله اکبر میگویند و سپس کار دیگری که در روز عید باید انجام بدهند حجاج این هست که میروند و قربانیشون رو تقدیم میکنند و موهای سرشون رو یا کوتاه میکنند یا میتراشند. اینها هر کدوم رو اول انجام بدن اشکال نداره، اول موهای سرشون رو بتراشن بعد قربانی تقدیم کنن، یا اول قربانی رو تقدیم کنن بعد موهای سرشون رو بتراشن و بعد از این هست که میتونن برن و طواف افاضه کنند. قبل از اینکه طواف رو انجام بدن در این روز تحلل اول هست. تحلل یعنی چی؟ وقتی که حجاج در لباس احرام قرار دارن، نیت احرام کردن، خیلی چیزها بر اونها ممنوعه، از جمله استفاده کردن از مواد خوشبو، استفاده کردن از لباس دوخته، استفاده کردن از بعضی از عطورات دیگه‌ای که وجود داره، گرفتن مو، گرفتن ناخن، همبستر شدن با همسرانشون، اینها همه ممنوعه. شکار کردن، قطع کردن درختان اون صحرا، در اونجا براشون اینها ممنوعه. ولی با انجام دادن رمی جمره عقبه و حلق یا تقصیر کردن و تقدیم کردن قربانی از همه چی آزاد میشن. میتونن لباسهای عادی خودشون رو بپوشن و به لباس عادی برگردن
و میتونه از مواد خوشبو استفاده کنن، استحمام کنن و مواد خوشبو استفاده کنند و اما یک چیز همچنان میمونه که بر اونها ممنوعه، اون هم همبستر شدن با همسرانشون هست. بعد از اینکه این اعمال انجام شد، اگر طواف افاضه رو که طواف رکن هست و طواف حج هست رو انجام بدن، اون موضوع هم براشون حلال میشه، بهش گفته میشود تحلل کبرا، یعنی تحلل بزرگ. و با انجام دادن این موضوع از اون هم بیرون میان، یعنی با انجام دادن رکن طواف افاضه که طواف حج هست، از همه قید و بندهایی که وجود داشته و جلو اونها را گرفته از اموری که حلال بوده براشون حلال میشه. و این گونه است که در روز عید همه این اتفاقات میفته. این روز برای اونها هم روز بسیار خوشایندی است که از همه اون قید و بندها بیرون اومدن و برای عموم مسلمانان عید هست و عید اکبر هست. همه مسلمانان در این روز شادی و سرور میکنند. پیامبر علیه السلام فرمود یوم عرفه و یوم النحر و یوم ایام الاشراقی عیدنا اهل الاسلام یوم اکل و شرب. در این مدت روز خوردن و آشامیدن و اینها هست. وقت روزه نیست دیگه، یعنی روز اول عید که روز نحر هست و روز دوم و سوم و چهارم که ایام تشریق هست، مجموعاً 5 روز هست که ایام 4 روز هست که ایام عید هست و در این روزها حرام روزه بگیری، مشغول به خوردن و شادی و عید دیدنی کردن و به دیدن هم دیگه رفتن هست. در این روزها عبادات متعدد و متنوعی وجود داره. از مهمترین عباداتی که در این روزها وجود دارد، در روز عید وجود دارد، قربانی کردن هست. حالا من برخواهم گشت به این که قربانی احکامش چی هست و شروط و واجباتش چگونه خواهد بود. و اما حکم اول اون اینکه آیا قربانی کردن فرض هست یا واجب هست یا سنت هست. نزد جمهور فقها قربانی کردن سنت مؤکده. رسول الله علیه السلام فرمود کسی که توانایی دارد و قربانی نمی کند دیگه تفاوتی نمی کند که مسلمان بمیرد یا بر غیر دین دیگری بمیرد، یهودی بمیرد یا نصرانی بمیرد. برخی از اهل علم این رو دلیل بر واجب بودن قربانی گرفتند و رسول الله علیه السلام هر سال قربانی می‌کردند و قربانی پیامبر علیه السلام گوسفند بود. گوسفندی رو قربانی می‌کردند یا 2 تا گوسفند رو قربانی می‌کردند، همونطور که در حدیث ام المؤمنین عایشه آمده است. می‌فرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم اضحى بکبشین اقرنین املحین، 2 تا گوسفند زیبا و خوشرنگ و سیاه در سفید رو و شاخدار رو در روز عید قربانی کردند. یکی رو گفتند بسم الله الله اکبر عن محمد و آل محمد و دیگری رو که وقتی ذبح کردن گفتند بسم الله الله اکبر عن امت محمد. یکی رو برای خودش و خانوادهش قربانی کرد و دیگری رو برای امتش قربانی کرد. و اما دلیل اینکه قربانی فرض نیست و واجب هم نیست نزد جمهور علما بلکه سنت مؤکد هست، این هست که برخی از صحابه با وجود اینکه امکانات مالی رو داشتند قربانی نکردند و به خاطر اینکه مردم متوجه شوند که قربانی کردن سنت هست، فرض نیست و مردم اون رو فرض نگیرند. در نزد امام ابو حنیفه واجب هست قربانی کردن و وقتی که اون رو واجب میدونن که قربانی کنید، در واقع برای کسی که توانایی مالی داشته باشد، نه بر همه. توانایی مالی چطوره؟ این رو معیار تشخیص توانایی مالی چی هست؟ این هست که همونطوری که در کتب فقهی اومده است، میگه به انقدر مال داشته باشد که درش زکات فرض باشه، یعنی اموالش به حد زکات برسه. اگه به حد زکات مال داشت، اون وقت قربانی هم برش واجب هست نزد ایشون. اما نزد جمهور فقها قربانی کردن واجب نیست بلکه سنت مؤکد هست. قربانی رو چگونه انجام بدیم؟ شروط قربانی این هست که اولا باید سالم باشه از هر عیبی، خیلی پیر نباشه
و سنش هم اگر گوسفند است کمتر از 6 ماه نباشه، اگر بز هست کمتر از 1 سال نباشه، اگر گاو و گوساله هست کمتر از 2 سال نباشه و شتر هم همچنین کمتر از 5 سال نباشه. و این انواع مختلفی که میشه قربانی کرد. یک قربانی برای یک نفر هست، یک قربانی رو یک نفر انجام بده. نفر که عرض میکنم یعنی سرپرست خانواده. وقتی که بزرگ خانواده قربانی رو انجام میده، این قربانی ثوابش برای خودش و خانوادهش میره. رسول الله علیه السلام یک قربانی برای خودش و خانوادهش میکرد، میفرمود ان محمد و آل محمد، یعنی خود پیامبر رسول الله علیه السلام و آل محمد که میشه همسرانش، میشه فرزندانش، برای همه یک قربانی انجام میداد. و لذا یک گوسفند برای یک خانواده، ولی نیتش رو سرپرست خانواده میکنه، سرپرست خانواده اون رو انجام میده. و به اضافه این شرط دوم این هست که پس عرض کردم یک گوسفند برای یک خانواده میشه، باید این گوسفند سالم باشه. عمرش هم عرض کردم که اگه گوسفند کمتر از 6 ماه نباشه، اگر بز کمتر از 1 سال نباشه، اگر گاو و گوساله هست کمتر از 2 سال نباشه. این زمانی هست که این رو بخواد شراکت درش انجام بدن. ولی اگر کسی بخواد یک گوساله ای رو به جای یک بز یا به جای یک گوسفند انجام بدهد، اگر هم سنش کمتر باشد، مقداری کمتر باشد، اشکال نداره، تو قابل پذیرش هست. موضوع سوم این هست که عیبدار نباشد، یعنی لنگ نباشد که در راه رفتنش لنگی نمایان باشد، کور نباشد که با اولین نگاه که میکنی میبینی کوره، بیماری خاصی نداشته باشد، لاغرم نباشد، لاغریش واضح باشه، همونطوری که در حدیث اومده لا یکونو ضعیف نباشه که آشکار واضح باشه که لاغره. و در نتیجه این صفات رو داشته باشه، قربانی درسته. قربانی رو چه وقتی انجام بدیم؟ قربانی رو بعد از نماز عید روز قربانی انجام داده می شود. ذبح میشه قربانی و گوشت اون رو توزیع میکنید بین کسانی که هستند. پس روز عید بعد از نماز عید قربانی صورت خواهد گرفت. قربانی رو چگونه توزیع کنیم؟ خداوند در قرآن کریم فرمود فکلوا منها و اطعموا القانع والمعتر. خداوند در قرآن کریم فرمود این رو خودتون بخورید و به کسانی که درخواست نمی کنند، قانعن، نمیان از شما درخواست کنند، فقیرن ولی قانعن، به اونها بدهید و به کسانی هم بدهید که نه فشار بهشون اومده از فقر و میان طلب میکنن. و در آیه دیگری فرمود فاطعموا منها فکلوا منها و اطعموا البائس الفقیر، هم خودتون بخورید هم به کسانی بدهید که در سختی و تنگنا هستند و فقیرند، به اونها هم بدهید. این گونه توزیع می شود. لذا برخی از فقها گفتند که 3 بخش تقسیم کنید، یک بخش رو خودتون بخورید و یک بخش رو به فقیر بدهید و یک بخش رو هم به همسایه ها و آشناهان بدهید. لذا جایز این کار رو بکنید. اما در نزد برخی دیگر از فقها گفتند حتی اگر بخش اعظم اون رو خودتون بخورید هم جایز، مقداری از اون رو هم به فقرا بدهید. و عده دیگر از فقها گفتند بهترین هست که بیشترش رو به فقیر بدهید چون محتاج زیاد است. به هر حال هر کدوم از اینها را انجام بدید جایزه و درسته. و مانع این نمی شود که شما اگه فرض کنید مقدار یک کمی بیشتر بود تأثیری بذاره. مال خودتون یک مقدار کمی بیشتر باشه اشکالی نداره، مال فقیر رو بیشتر بدید اشکالی نداره، به دوستان و آشنایان بیشتر بدید باز هم جایزه و درسته. یک مسئله بسیار مهم هست و اون این که قربانی رو نباید بفروشید. گوشت قربانی رو به هیچ وجهی، نه تنها گوشتش، پوست اون، کله پاچه اون، استخون اون، حتی موی اون، هیچ چیزی از قربانی نباید فروخته بشه و یا نباید به عنوان دستمزد به اون کسی که میاد قربانی میکنه بخشی رو بهش بدید. دستمزد نمیشه از قربانی داد. باید از پول خودتون دستمزد اون قصاب رو بدید
که میاد قربانی رو انجام میده. ولی اگر به عنوان قربانی بخواد به اون قصابی هم چیزی بدید اشکالی ندارد و شرعاً جایز هست. و در بعضی از روایات اومده که هر قربانی که شما انجام میدهید با هر قربانی برای به اندازه هر مویی از اون قربانی شما گناهان شما بخشیده می شود و اجر و ثواب و طاعت برای شما ثبت می شود و رفع درجاتتون هست. لذا توصیه به قربانی انجام دادن بسیار فراوان هست و اجر بسیار بسیار زیادی داره و رسول الله علیه السلام در یکی از سالها 100 شتر رو قربانی کردند. ولی اغلب قربانی پیامبر علیه السلام گوسفند بوده است. لذا برخی از اهل علم گفتند افضلتر گوسفنده و در میان گوسفند هم گوسفندی که یعنی میش باشه بهتر از این هست که بره باشه. این دوتا رو افضلیت دادن، ولی هر کدوم که باشه درسته. هم میتونید بز باشه، هم میتونه گوسفند باشه، میش باشه یا بره باشه، هر دوی اینها درست است، گاو و گوسفند. اما در مورد گاو و شتر شراکت جایز است، ولی در یک گوسفند نمیشه چند نفر شریک بشوند. یک گوسفند برای همه اعضای خانواده کافیه، ولی مثلا دو تا همسایان بخوان به شراکت یک گوسفند رو قربانی کنند جایز نیست، کافی نیست، بلکه یک گوسفند برای یک نفر یا یک نفر و خانواده‌اش هست. و اما در مورد گاو و شتر میتونید 5 نفر شریک بشید، 5 تا همسایه بیان یک گاو رو قربانی کنند، برای همشون یک قربانی کامل اجر نوشته می شود. و این گونه است که تقسیم قربانی به این شکل است. یکی از سنت های بسیار جالبی که باید توجه کنید، در عید قربان بعد از نماز صبح پیامبر علیه السلام چیزی نمیخوردن، میرفتن به مسجد نماز عید رو میخوندن، برمیگشتن از قربانیشون میخوردن. یعنی بعد قربانی میکردن، از اون قربانی میپختن، بعد از قربانیشون میخوردن و اولین چیزی که میخوردن از گوشت قربانی بود. پیامبر علیه السلام این رو یک امر مبارکی میدونستن که اگر از گوشت قربانی مصرف کنن نه از گوشت دیگری. و به همین علت بود که رسول الله علیه السلام در روز عید قربان چیزی نمیخوردن تا از قربانیشون بخورن و در عید رمضان قبل از اینکه به مسجد برن از صبحانه میخوردن، بعد میرفتن به مسجد برای ادای نماز عید قربان. در این روز بسیار عظیمی است. این رو خوب بدونید، بعد از یک عبادت بزرگ است، یک عبادتی که رکن اول بوده، اعاده توحید هست. در این روز اعمالی که باید انجام بدید گفتن تکبیرات هست. تکبیر گفتن امر بسیار مهمی است و یکی از سنت های مهم هست و خداوند در قرآن کریم هم فرموده است که یذکرون الله فی ایام معلومات. ایام معلومات این 10 روز ذوالحجه هست و مخصوصا در روز عرفه و در روز ایام تشریق، یعنی ایام تشریق روز اول و دوم و سوم عید قربان. به همین علت باید مواظب باشیم که این فضیلت رو از دست ندیم. گفتن تکبیرات الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر والله اکبر ولله الحمد، این رو مرتب میگفتند. ابو هریره و ابن عمر وقتی که وارد بازار مدینه می شدند با صدای بلند تکبیر می گفتند و از تکبیر گفتن ابو هریره رضی الله عنه و ابن عمر رضی الله عنه کل بازار یک صدا شروع می کردن به تکبیر گفتن. و عبادت و ذکر این روزها، هم روز عرفتون هم روز عید و ایام تشریقتون، گفتن تکبیرات هست. این تکبیرات رو یکی از شعائر مهم دینه و لذا خداوند در همین باره در سوره حج در مورد اعمال روز حج فرمود و من یعظم شعائر الله فانها من تقوی القلوب. هر کسی شعائر خدا رو تعظیم بکنه، اون رو بزرگ بدانه و بزرگ داشت برای اون قرار بده، این نشانه تقوای دل اونها هست. پس
ما تکبیراتمون دو دسته است، دو نوع تکبیرات داریم. یک تکبیر مقید هست، دیگری تکبیر مطلق هست. تکبیر مقید چی هست؟ تکبیر مقید این هست که شما بعد از نمازاتون از غروب آفتاب روز عرفه، از غروب آفتاب یک روز قبل از عرفه، یعنی روز هشتم وقتی غروب آفتاب شد وارد عرفه شدیم دیگه. در روز هشتم که شب عرفه میشه، بعد از غروب آفتاب دیگه تکبیرات شروع میشه. تکبیر میگن الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد. بعد همه نمازهای فرض تا 13 ذوالحجه، یعنی روز عرفه 9، 10، 11، 12 و 13 تا 13 تا نماز عصر در روز 13 تکبیر گفته می شود. این بعد همه فرض ها. این بهش میگن تکبیر مقید. اما تکبیر مطلق، برخی از اهل علم گفتن کل ماه ذوالحجه رو تکبیر میگن. برخی هم گفتن تکبیر مقید یا مطلق این هست که از اول ذوالحجه تا 13 ذوالحجه تکبیرات گفته می شود و خاص نمازها هم نیست، بلکه در تمام اوقات. شمایی که در خونه نشستید، شمایی که در حال رانندگی هستید، اون کسی که داره مشغول یک کاری هست، خانمی که در آشپزخونه داره کارهای خونه رو انجام میده و هر کسی که مشغول هر کاری هستی ولی زبانت مشغول به تکبیر و تعظیم گفتن خداوند است. تکبیر گفتن وقتی که میگی الله اکبر یعنی خداوند رو بسیار عظیم میداری و این امر بسیار با اهمیتی است که باید این رو به خوبی بدونیم. پس گفتن تکبیرات ذکر این روزها، ذکری که باید در این روزها ورد زبانمون باشه اینه که الله اکبر بگیم. همه جا رو پر کنیم از این. در داخل خونمون اگر قرار هست وسیله تواصل جمعی در اختیار داریم، گوشی‌های موبایلتون رو تنظیم کنید روی این که همین تکبیرات رو مرتب تکرار کنید و این نقطه بسیار اهمیت داری هست که شما خونه هاتون، اوقاتتون، ماشینتون، در مسیر راهتون، کوچه و بازارتون همه مشغول به ذکر و گفتن تکبیر و تعظیم خداوند باشید که شعار مهمی از شعائر دین هست و شعائر این روزها هست که وجود داره. و خداوند در قرآن کریم فرمود و کبر الله، خداوند رو تعظیم کنید و تکبیر بگویید. هم بعد از عبادت حج این هست و هم بعد از عبادت روزه هم این وجود داره. این خاص این روزها هست، لذا این فرصت رو از دست ندید و این اوقات مبارک و پربرکت رو فراموش نکنید. روز عید همونطوری که گفته شد روز خوردن و آشامیدن هست. بخل نورزید بر خودتون و اهل و عیالتون. سعی کنید که مثل گذشته که بود در میان جامعه ما همه خونه ها غذا میپختن، همه خونه ها غذا بود. امروز متاسفانه عید رو تبدیل کردن به این که مقدار شیرینی میخرن و میذارن و حالا اگه کسی اومد و شیرینی که پر از مضرات مختلفی وجود داره قربانی کنید و از گوشت قربانیتون بپزید. بخل نورزید. خداوند به کسی که بخیل هست نعمت نمیدهد و به همین علتی که از راههای برکت اینه که انفاق کنید بر خودتون و بر خانوادتون، مخصوصا در این روزها. روز خوردن و آشامیدن هست. سفرهاتون رو بندازید، غذاهاتون رو بپزید و بخیل نباشید. خداوند است که به شما روزی میدهد، خداوند است که به شما رزق رو میرسونه. همونطوری که این روز عید رو شما کریم باشید، خداوندم از کرمش در حق شما فراوان خواهد داد و برای شما جبران خواهد شد. شک نکنید هر کسی که بر خودش سخت بگیره خدا بر او سخت خواهد گرفت و هر کسی که بخشنده باشه خداوند بر اون میبخشد. پس این ادب رو هم زنده کنید که اطعام طعام یکی از صفات و ویژگی های انسان اهل ایمان هست. میفرماید کسی که اطعام طعام کند، افشای سلام کند، نماز شب بخواند و انفاق کند، این شخص بخشیده می شود و اهل بهشت است. اطعام الطعام و افشاء السلام و الصلاة باللیل و الناس نیام.
این از جمله توصیات مهمی است که رسول الله علیه السلام به بعضی از صحابه کرده است که بعد از اون نقل میکردن، همونطوری که ابو هریره نقل میکنه میگه اوصانی خلیلی، میگه به من توصیه کرد حبیبم عزیزم، منظورش رسول الله علیه السلام است. این اموری که وجود داره، اطعام طعام کردن در این روز بسیار بسیار مهم هست و اجر بسیار بزرگی رو داره. لذا فراموش نکنید که این روز رو گرامی بدارید، با اینکه به خودتون برسید، به خانوادهتون برسید و به بقیه. ادب دیگری که در روز عید وجود داره، عید دیدنی کردن و رفت و آمد کردن و رفتن به دیدن عزیزانتون هست که اونها رو ببینید، باشون عید دیدنی کنید، به سرکشی کنید، صله رحم رو به جا بیارید، به همسایه هاتون سر بزنید. خیلی مهم هست که ما همسایه هامون رو فراموش نکنیم، در روز عید به اونها سر بزنیم. اگه قربانی دارید به همسایه هاتون بدید، اگر روز عید هست به خونهشون برید، دیدنشون کنید، دعوتشون کنید بیان خونه شما و همدیگر رو ملاقات کنید در اون روز و اون روز رو گرامی بدارید با عید دیدنی کردن. و اگر کینه و کدورتی در دلتون نسبت به کسی وجود دارد، شک نکنید این کینه و کدورت مانع از پذیرش اعمالتون میشه. کینه و حقد یکی از بدترین گناهانی است که پنهان هستند در دل انسان. گناهان پنهانی است که باعث میشه که برکت عبادت و طاعتتون را از بین میبره. در این روز، روز حلالیت کردن از روز گذشت هست، روز صله رحم هست. این رو هم فراموش نکنید و به دیگران سلام کنید و سر بزنید. رسول الله علیه السلام در روز عید از مسیری که به مسجد میرفتند از مسیر دیگری برمیگشتند و یکی از حکمت‌های این کار پیامبر این بود که مردمان زیادی رو ملاقات کنند و مردمان زیادی به پیامبر رو ببینند و از دیدن پیامبر و از ملاقات جمال پیامبر علیه السلام بهره مند شوند. رسول الله علیه السلام کینه هیچ کسی رو به دل نمی گرفت، بلکه گذشت و سماحت رو اصل و اساس قرار داده بود و خداوندم فرمود و ان تعفو اقرب للتقوی. لذا گذشت کنید. اگر سالها یا روزها یا اوقاتی رو نسبت به بقیه کینه داشتید، این کینه رو کنار بذارید. امروز روز مبارکی هست، روز عید، روزی است که باید به هم دیگه برسید و دیدن کنید، هم دیگر رو گذشت کنید، فراموش کنید اون ناراحتی هایی که بینتون بوده و مشغول به عید دیدنی باشید. این امر بسیار بسیار مهم هست. سعی کنید که ارزش اون رو بدونید و خود این عید هم فرصتی است برای اینکه شما این کار رو بکنید. به یک روز مبارکی مانند این عید بگذرد ولی شما هنوز با کسی قهر باشید، به دیدن کسی نرید، مخصوصا از کسانی که نزدیکتون هستند، برادرانتون، خواهرانتون، فامیلا و خویشاوندان دور و نزدیکتون. شمایی که مسلمان هستید و این روز رو عید کردی، عید شما با این تکمیل خواهد شد که صله رحم رو به جا بیارید. ترک صله رحم باعث میشه که هم برکت از زندگیتون بریده بشه و هم عیدتون هم معنای واقعی عید رو نداره. عید در خوشی هست و یکی از مسائلی که مهم هست رسیدگی کردن به کسانی که محتاجن. کسانی که محتاج شما هستند کاری کنید که اونها هم عیدشون عید خوبی باشه. و در عید رمضان پیامبر علیه السلام فرمود اغنوهم عن السؤال. و در عید قربان هم دادن قربانی هاتون، وقتی که به اونها سهمی از اون قربانی رو، اون گوشت رو میدی، اونها هم غذای روز عیدشون رو تهیه خواهند کرد و این گونه است که هم اونها در این عید شریکن، هم شما هم بهره مند خواهید شد. لذا فرصت ها را از دست ندهید و این فرصت ها را غنیمت بشمارید. روز عید روز بسیار مبارکیه. مدتی که میتونید قربانیتون رو انجام بدید تنها در روز اول عید نیست، در روز دوم و سوم و 13 که میشه 4 عید هم انجام بدید. به انتهای برنامه امروزمون رسیدیم. تا فرصتی دیگر و روزی دیگر از روزهای مبارک این ایام، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. الله اکبر، لا اله الا الله.